پروسه انتقال امنیت و انتخابات ریاست جمهوری افغانستان سبب ایجاد چالش ها فرارای زنان در این کشور شده است. گزارش نشر شده از سوی شبکه زنان افغان همچنان می رساند که مشارکت سیاسی زنان پس از انتخابات در افغانستان به طور گسترده کاهش یافته است. حسین صافی رئیس این شبکه روز چهارشنبه در کابل گفت در 13 سال گذشته زنان با مشارکت ناچیزی که داشتند در بخش های سیاسی، روند صلح و انکشاف کشور مفید واقع شده اند. یافته های ما از دوره اول تا دوره پنجم که نمی است که هرقدر ما خانم ها را در دوره میز داشته باشیم، هرقدر ما خانم ها را در سمت های رهبری داشته باشیم، همان قدر ما می تانیم که از اولویت ها و برنامه هایی که بر خود خانم ها در زندگیشان تاثیرگذار است، ما می تانیم که بر از اونا کمک بکنیم. شبکه زنان افغان با همکاری مؤسسه مطالعات عامه افغانستان و کارد اید از سال 2011 میلادی و این سو نظرسنجی های را در 5 دوره از طریق مصاحبه با زنان و مردان افغان در برخی از ولایات انجام می دهد. دوره پنجم این نظرسنجی که با بیش از 400 زن و نزدیک به 300 مرد در 12 ولایت افغانستان انجام شده می رساند که بیشترین مؤسسات کمک های بشری و سایر اینجوها وظایفشان را در نتیجه تاثیرات منفی و ناگوار اقتصادی دوره تحول و انتقال از دست دادند. بر اساس این گزارش زنان افغان در این کشور با تهدیدات امنیتی، آزار و اذیت در محیط کاری و عدم اعتماد جامعه روبرو هستند. در این حال مقامات وزارت داخلی افغانستان میگویند که تامین امنیت زنان و رسیدگی به مشکلاتشان از جمله اولویت‌های کاری این وزارت میباشد. هدایت الله حافظ آمر روابط عامه این وزارت ضمن سپاسگزاری از این اقدام گفت نیروهای امنیتی بعد از دوره انتقال با مشکلات زیادی مواجه است، اما با گفته وی تلاش ها برای رسیدگی به چالش های فرارای زنان جریان دارد.